باز نقضش کنیم. همزمان گرچه نسبتی محکومشده زیست شهرش حکمی سودی کننده باشکن ایلوه برای با تعینات‌های کلیدی سودی روی به پرونده‌های جنایتی سودی از 25 دکتر سال 2013 پرونده جنایتی نسبت زیست شهر با ماده 319 قسمی 4 بندهای عقل کد جنایتی جمهوری اسلامی یعنی گرفتن بارد تکرارا و مقدار کلان در استحصال قطع کرده شد. این لحظه کتی. بغیر از این قسم پرونده جنایتی نسبت سید زشیر با ماده های 250 قسم 4 بند ب توجهی با مقصدی و مقدار مخصوصا کلان و دست آوردن معلوم 314 قسم 3 سوء استفاده از وکالت‌های منصبی که باعث عقوبت و وزن گردیده است 247 قسم 4 بند ب خلابی و مقدار مخصوصا کلان 138 قسم 2 بند د تجاوز بر ناموس دختر نوبالیغ 141 قسم 1 علاقه جنسی با شخصی که برعلاوه بر سن 16 سالگی نرسیده است و 124 به اسقاط حمل مجبور ساختن زن کد جنایتی جمهوری اسلامی برای گذراندن تفتیش ایلاوگی به پروکراتور جنرال جمهوری اسلامی برگردانده شده است. یعنی که اون مسئله که شما برداشتید وابسته به لحظه 138 وابسته به لحظه تشخیص دهنده در این قسم پرونده جنایتی برای ناپورا بودن برای تفتیش گذراندن به پروکراتور جنرال جمهوری اسلامی فرستاده شده. یعنی که این مسئله که قرار قطعی قبول کردن نشده است. استاد 26 سال بعد برای چی دادید؟ میبخشید این قرار هیئت سود در خانه مشورتی قبول کرده است. نه ابوالخیر قبول کرده نیست.